مست و باطلم کردی، مگه این رسم مستی و راستی؟ شاید فردا خوب بشه این جای زخم قدیمی من. سلام دوستان، من رام هستم و خوش اومدید به برنامه مستی و راستی، برنامه‌ای که من معمولاً توش کمی مست و یخت و چت میشم یا با خودم حرف میزنم و مهمونای خیلی جالبم. برنامه امروز برنامه یک سالگی انقلاب مهسا جینا امینی، انقلاب زن زندگی آزادی و تو یک سال چی گذشت. و بالاخره من و مانی و جیسون می‌خواستیم بشیم در مورد موضوع صحبت کنیم، گفتیم بیایم که تو پادکست این کارو بکنیم و خب حرف زیاد داریم برای گفتم. ولی قبل از اینکه برسیم، مثل همیشه من فقط چیزای اولیه داستان پادکست بگم که اسپانسر این پادکست مثل همیشه betterhelp.com/mastiyoraastiye. اگه نیاز به تراپی دارین و دوست دارین آنلاین این کارو بکنید، حتما به betterhelp.com/mastiyoraastiye سر بزنید. من توی تور هستم توی اروپا، تو اکتبر برلین، هامبورگ، آمستردام، وینا و کلن دارم میزنم. برین kingram.com بلیتاتونو بگیرین. و کلا اگه تو این چند ساله با این پادکست حال میکنه، دوست دارین حمایت کنین، واقعا بهترین کاری که میتونین بکنین که پادکست رو به اشتراک بذارین، تیکایی ازش بردارین آپلود کنید، برای رفیقاتون بفرستین، چه صوتی شو چه ویدیویی شو. این همیشه بزرگترین کمک میتونه باشه برامون که بیشتر آدما ببینن و بشنون. پارسال وقتی که این اتفاق افتاد و مهسا به قتل رسید، هممون تو شوک بودیم، کل دنیا بعد تو شوک اومد وقتی که ما، یعنی همه مردم ایران شروع کردیم انعکاس کردن این اخبار. و یه اتفاقی عجیب غریبی افتاد که خب توی این 40 خورده ای سال بعد از انقلاب 57 ندیده بودیم که توی ایران پیش بیاد و هممون داشتیم سعی می‌کردیم بفهمیم که این دفعه واقعا یعنی ما میتونیم پیروز بشیم و تا یه جایی به نظر من خیلی نزدیک بودیم به پیروزی. حالا در موردش بیشتر صحبت میکنیم و چون فکر میکنم غافلگیر شده بود خود جمهوری اسلامی از این شدت بکلشی که به وجود اومد و اینکه جوری که اونا داشتن با خشونت سرکوب میکردن و همه رو میکشتن. خلاصه خیلی بحث هستش که میخوایم در موردش صحبت کنیم و حالا میذارم مانی و جیسن هم اگه دوست داشتن اونا یه اینتروی برن یه شروع کنن این داستان رو که اصلا از کجا شروع کنیم و چجوری بحث رو ببریم جلو. مانی میخوای تو شروع کنی؟ من میگم جیسون شروع کنه، من گوش میدم. نه شروع که من فکر کنم راجع به هزار تا موضوع میخوام صحبت کنیم، اگه تمرکز کنیم روی این داستان نه خود ببین در مورد چه موضوعی منظورته؟ والا این تعادل زندانیا آمریکا. آره اونا هم خواهد همش حرف بزنیم، همینو دارم صحبت کنیم. اینترو بده نسبت به من میخوام. آره برسیم، من خودم بذار من یه اینترو دیگه اینجوری برم. من یه مقاله خیلی خوبی هستش توی فورن پالیسی، نمیدونم دیروز ما بیرون خوندین یا نه، نوشته بود اسمش هستش Why did last year's protest movement in Iran fail، که چرا این جنبش مردمی شکست خوردش. و این سه تا نکته اصلی که اول ولی قبل از اینکه به سه تا نکتهش برسه، یه حرف جالبی زده بود، گفته بود یه جایی یه نقل قولی از صدام حسین بود که داشتش به شاه داشت میگفتش که این آخونده اگه برادر مشکل حل میکنه میخوام مشکل تو حل کنم، یعنی ترورش کنم، و شاه برمیگرده میگه نه نمیخواد، که چقدر سرنوشت دنیا عوض میشد. واو چه خفن. میدونی که سر همین یه اتفاق، این خودش خیلی جالب بود. میگم برین توی فورن پالیسی، معمولا جای معتبریه دیگه، جایی نیست که الکی حرف بزنه و از خودش در بیاره. مقاله به نظر من خیلی تو دی پوینتیه که خیلی ساده به سه تا دلیل اصلی گذاشته برای اینکه چرا این جنبش شکست خورد. حالا میگم ما میخوایم بیشتر هم حرف میزنیم در مورد تمام خوبی و بدی های این داستان و اتفاقاتی، ولی این من دارم خلاصه این مقاله رو برای اینکه بحث رو بشه حداقل. چه دلیلو بگو، چه دلیلو بگو. این لسن یک زده act decisively and don't waver، یعنی با اطمینان قاطعانه عمل کنید. مثلا داد مثال میزنه در مورد شاه و کوتاه اومدنش سر سرکوب با مردم نزدیک اون آخره انقلاب 57 تو 56 اینا چجوری فشار دولت کارتر روی شاه یه جوری بود که در مورد
حقوق بشر و خیلی چیزهای دیگه و فشارهای دیگه‌ای که داشت میذاش، اون می‌خواست که نشون بده خودشو که من می‌خواست نشون بده که من نمی‌خوام مثلا دست به خشونت بزنم. و وقتی نوشته act decisively یعنی قاطعانه عمل کن، منظورش رژیمه دیگه. نه نه نه، منظورش مردمه، چون مردم اون موقع هم آره آره درسته، همه احتمالاً دیگه، همه آره همه هم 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 مردم، چون اون هماهنگی که بیشما تو یه سال قبل از انقلاب میدونی یه یعنی شاه این کارو نکرد و باخت دیگه، یعنی منظورش آره. و مردم ولی خیلی خب دیسایسیو تر بودن و کوتا نیومدن و همینجوری جنبش بزرگتر شد و ارتش و فلان و خود نیروهای نزدیک به شاه. و حالا الان برعکس شده، آره قاطعانه عمل نکردیم، رژیم قاطعانه عمل کرد. دقیقاً آره همه یادش. اینجا بعد مثال میزنه، میگه خامنه ای اصلا هیچ گونه هزیتنسی چی میشه به فارسی؟ میشه مکس. هیچ مکسی نمیکنه توی سرکوب، تو خوشونت دست به هر هیچ خط قرمز یعنی براش وجود نداره، شک نداره توش. آره اینا رو باید بذارید همه رو بکشین و اصلا یک کارت بلانش، کارت سفید، شما دارین چک سفید که هر کاری که دوست دارین بکنید، ولی سرکوب بدین جنبش برای بقای خودتون. و این مثال باز میذاره مقایسه میکنه با شاه که یه سری تصمیمای این قاطعانه اینجوری نگرفتش در مورد چه جاله. آره چون ممکنه ملی گراتر بود از این کسایی که الان تو پاور. خب و نکته دومش این بود که fight like your life and livelihood depends upon it، جوری بجنگ که انگار زندگی و تمام وجود و تمام سرمایه‌ت بهش وابسته است. چون واقعا دار واقعا وابسته هستش، یعنی این همین ما در مورد خیلی سو کردیم از مثال داستان خانواده خود من تا هزار تا خانواده دیگه که قربانی خشونت این شده که فکر میکنیم که این شطور دماغون ما هیچ وقت نمیخوابه، هممون هر روزی که اینا بخوان اینجوری تلپی بکشن بیرون بکشن میتونن و میکنن میدونی. و این توهمی وجود داره که ما دوی نسبتا کشور امنی داریم و نه آقا ریلکس و فلان، در حالی که اینجوری نیست. تو امنیتت خیلی چی میگن کلمه شو الان مغزم انگلیسی شو بگو خب بگو فا انگلیسی شو یادم رفته ریلیشنال نه ولی مثلا خیلی خیلی رندومه یعنی امنیتی که داری یعنی خیلی گذریه و گذراست ترانزینته. آره چیز این بگو نه بگو تو میگم ما من واقعا همیشه فکر میکنم چی شد ما هر چیم زمان میگذره عجیب غریب تر میشه. هر کی که بود توی 88 که و اون روزی که ما 3 میلیون نفر بودیم اون لحظه رو یادشه که ما توی بگو میدون آزادی بودیم و خیاب انقلاب و فلان و اینا و ولیعصر رو میخواستیم بریم بالا، بعد هم میگفتیم بریم صدا و سیما، بعد یه سری گفتن نه نریم صدا و سیما ساکشیم همینجا بمونیم. و من هیچ وقت فکر نمی‌کنم دیگه ما 3 میلیون نفر دیگه شدیم رو خیابونای تهران دیگه اتفاق نیفتاد. و این قاطعانه که گفتی عمل کنی ما اون لحظه اصلا قاطع نبودیم، یعنی همه یه چیزی بودیم لرزیدیم و اینا و واقعا همش ولی اون لحظه هم چیز خاص مردم هم براندازی نبود دیگه، یعنی هنوز رأی من کجاست و یعنی هنوز راه داشت به این آره جنس برسه. جریان این بود ولی ماها با متوجه می‌شدیم که دیگه کودتا شد، یعنی می‌دونی سن چه میدونم فردا یا پس فردا یا هفته بعد کودتا بود، ما هنوز ذهنیت قبل از چیز داشتیم، کودتا داشتیم. بله. الان دیگه ولی وضعیت عوض شده بود، مدت هم طول کشید تا همه متوجه شیم که وضعیت عوض این شده. این داستانی که رامینم گفت که شوک شده بود نظام اولش اول جنبش مهسا، همین حالت رو جنبش سبز هم داشت دیگه، اولش واقعا شوک شدن و چند وقتی طول کشید که بتونن نظم رو برگردونن. ولی خب هر دفعه که این اتفاق میفته این نظام هم داره یاد میگیره تجربه میکنه و اون نقطه ضعفاشو توی سرکوب تامین میکنه. برای همین یکی از نکات دیگه اینه که اگه قاطعانه عمل نکنی تو داری در اصل کمک میکنی به نظام که خودشو آماده تر بکنه و کار تو رو در آینده سخت تر بکنه. آره دیگه و در ادامهش همین هم میگه دیگه، میگه نسبت به زمانی که دوشا جوری که ارتش مثلا خیلی پشتش نبود یا خیلی دیگه نبودن داخل خود نظام که پشتش نبودن، الان خیلی یعنی رهبر و دموکراتیک، یعنی میگم همه پشت سپاه و بسیج و همه این گروهای سرکوب دارن، نه تنها دارن، الان اینجا مثلا آمار نشون داده که 30% سال دیگه دارن بودجهشون افزایش میدن. 30% یعنی اینا کم نمیارن، از اون ور خرج هم بیشتر میکنن برای اینکه اون دایره قدرت نزدیکی به خودشونو
تقویت کنن و حمایت کنن، بگن آقا ما پشت شما هستیم، 80 میلیون هم کشیم به درک، ما 10 میلیون زنده بمونیم. ولی برخورد بله. نگاهشون اینجوریه کاملا. بله من. مهمترین نقطه بقا اینه که سرکوب افکتیو باشه دیگه و تاثیر سرکوبگرا بالا باشه روی جامعه. یعنی لحظه‌ای که تو سرکوبگرا اون سربازای پایین رو از دست بدیه که ریزه شروع میشه دیگه. یواش یواش میبینی که سربازات دیگه نمیتونن از تو اهداف تو رو تامین کنن و یواش یواش خودت هم ریزش میکنی. ولی تا وقتی اون سربازای پایین هستن همه چی سر جاش خواهد بود و اینا هم روی این خیلی سرمایه گذاری میکنن، به قول تو بیشتر هم پول میذارن و هر دفعه که یه اتفاق میفته احتمالاً جیب اینا پرتر هم میشه که مطمئن تر بیان تو خیابون. و اینم خیلی نکته جالبی که اشاره کرد دوباره تو مقاله که میگه فرقش هم با زمانش اینه که تمام سران نظام موقع میتونستن فرار کنن به کشور چون روابط خوب داشتن با غرب. الان سران سپاه اینا جایی نمیتونن فرار کنن. کسی نمیتونه هیچ جایی قبولشون نمیکنن. بر همین اینا میدونن که ونزوئلا و کوبا و سوریه. آره ولی تقریبا جایی تو دنیا آزاد نیستش که اینا رو قبول بکنن و زیاد راه فراری ندارن. برام بازن پشتشون به به دیواره و میدونن که آقا ما تا اینا اونا تا آخرین قطره تو خونشون تو رگاشون. اتفاقا این نکته خیلی خوبیه که یه بحثی باز کنیم اینجا. اونم اینه که دو تا روش هست توی این براندازی که توی ایران داره بهش نگاه میشه بین مردم همینجوری که من میشنوم. یه سری هستن که میگن براندازی سپاه رو از بین ببریم و دیگه کوچکترین آدمی هم که پست کوچکترین هم داره باید تقاضا پس بده در آینده و دادخواهی بیاریم و نمیبخشیم و فراموش نمیکنیم. این پیامشونه. یک سری هم اون طرف هستن میگن که نه سپاه یه قدرتیه در ایران که حتی اگرم بخوای براندازی کنی بعدش جایی نمیره با مقدار اسلحه و ثروتی که دستشونه. یک فورسی خواهند بود در آینده که باید یک جوری کسانی که میخوان سیستمو به دست بگیرن باید با اینها یک قراردادی ببندن و یک جای یه پایه از میزو باید به اینا بدن به هر حال، یا باید تحت کنترلش نظام بعدی باشه این داستان، یا اینکه خودشون برن و یه حالت تروریستی بگیرن داخل ایران جنگ‌های داخلی را بندازن با این همه پول و اسلحه‌ای که دارن. هیچ موقع دیگه امنیت بر نمیگره به کشور تا وقتی همه‌شون رو از بین ببره، که اینم به نظر من اصلا یه جور غیر ممکنه. برای همین این دو نگاه رو حالا میشیم دربارش حرف بزنیم. من فکر می‌کنم قبلا توی این نظریه بیشتر موافق بودم که مثلا همشون بعدش باید تقاص پس بدن، ولی وقتی که این نظریه رو داری و این ارتودو به اونا نشون میدی، اونا هم تا لحظه آخر خواهند جنگید و تا آخرین قطره خون میجنگن که این سیستم رو نگه دارن، که میدونن اون بر داستان جهنمه، اون بر داستان اگه که اون یکی ها قدرت بگیرن اینا یا جاشون تو زندانه یا داستانهای دیگه بعدی براشون پیش میاد. پس یعنی تو داری هزینه رو واسه مبارزین حالا تو انقلابای آینده اگه باشه تو ایران، برای اون مبارزین داری هزینه رو میاری بالاتر، ولی اگه با اونا نرمتر رفتار کنی یک جورایی اونا رو هم وارد معامله های آینده بکنی که ناگوریزانه باید این کار بکنی، یعنی هیچ کی دلش نمیخواد، ولی اگه معادله واقعیت سیاسی ایرانینه اگه اینا هم جزش خواهم بود پس باید یه جورایی بپذیری این حقیقت رو، و وقتی پذیرفتی خب هزینه اون مبارزین آینده انقلاب ایران اگه قرار به اتفاق بیفته کمتر میشه، برای اینکه اون سربازان که تیر میزنن و میکشن و تورچر میکنن و اینا اونا راحت تر از اون تناب میپرن میان اینور، برای اینکه میدونن که اینور خیلی هم بد نیست، میتونه بخشیده بشه گناه های قبلیشون. این که با صدا میاد آره، اینکه با قبلی ها نظام قبلی با چیکار کنی همیشه بحث تو این جریانات، و یکی از راه های موفقیت اینه که راه خروج بذاری برای عوامل. آره و روش های مختلف جای دیگه به کار بردم، ولی اصلا آخه باید فکر کنم اصلا نزدیک به براندازی هست، اصلا دولت ایران در حال مثلا از همون آره اون من گفتم برای همین گفتم در آینده ای که حالا شاید یه چیزی بشه، یعنی آره. نیست آره. الان نیست آره. و میدیم مقایسه هایی که با رژیم شاه میکنیم این رژیم کنونی رو باید در نظر بگیم که یک نظام برآمده از انقلابه. خب
نظام شاه یه دونه معادلات خودش داشتش، اون پایه‌های قدرت متفاوتی داشت با این نظام الان، و این نظام های برامد از انقلاب، این جمهوری اسلامی توی اوایلش از پایگاه عمومی و مردمی خیلی قوی برخوردار بود. یعنی اون اول جریان که بعد شد که شده بود، بعد میشد که جنگ عراق رو تونستن مثلا مقاومت بکنن، و تا به امروز چیزی که داره پایگاه مردمی وسیع نیستش، ولی یه پایگاه مردمی داره که قاطع پشتش واسطه. خب و این چیز نیستش، این بگو قدرت این دولت انقلابیه. با هی فکر کنیم مثلا مگه مثلا ونزوئلا اگر تورم نشد نظامش عوض شد، یا مثلا اگه مثلا دولت چه می‌دونم کوبا مگه الان مثلا یه دست مثلا از چیز شده عوض شده دیگه. خب ما اصلا اینکه پیش فرض اصلا قرار ندیم که مثلا یه الان دولت ضعیفیه داره از هم میپاشه فردا چی میشه فلان و اینا میشه. و موزلش که یعنی مثلا توی نگاه به آینده ما در نظر بگیریم که موزل ما وابسته به همین بگو پول نفته. تا موقعی که این نفت این چیزو داره حرفش زیاد نمیگه، بله. این جایگاه استراتژیکو داره، اینا هم نفت میفروشن، چون واقعا ایران هنوز داره نفت میفروشه، روسیه هم هنوز داره نفت میفروشه، بله. همه کشورها هنوز دارن نفت میفروشن، حالا چه چیز سختیای تو را دارن، ولی تا موقعی که ما نفت به خاطر اینکه انفراستراکچر، به خاطر اینکه زیرساخت ما خیلی وابسته به این چیزه، به این نه اینکه نفت میفروشن الان تو 3 سال اخیر که بایدن اومده نفت شروع کردن فروختن، قبلش خیلی پایین بود، قبلش 150 سال هزار بشکه در ها، یکی درش جنگ شده، یکی درش جنگه الان. آره. الان خیلی، ولی قبل از اینکه جنگ بشه هم شروع شد، یعنی خیلی شل گرفته شد تحریم‌های نفتی. حالا به هر حال اونا دیگه حاشیه است، ولی درست میگی، واقعا اون پولی که داره از نفت میاده که باعث میشه این اون 20% پایگاه مردمی که جمهوری اسلامی داره که ازش همون سرکوبگرا در میان و داستانای دیگه اونا رو نگه داره. یعنی به لحظه که اون شیلنگ پول قطع بشه، حالا از هر طریقی داره میرسه بهشون، آره همه چی از همه پاشه. دیگه. ولی این جنگ روسیه و اوکراین هم چیز شده، بله. اضافه بر سازمان شده، بعد این الان ایستافرینگ زیاد میشه، این الان مشکل ما دوتا میشه و موزلمون طولانی میشه، به خاطر اینکه مطمئن باش تا موقعی که جنگ بین جنگ الان روسیه مطرح هستش، الان هم آمریکا حاضره با هر کشوری که معامله بکنه که از روسیه دورش بکنه، هم احتیاج جهانی نفت در حدیه که حالا ما نخریم، ما منظورم آمریکا نخریم، چین میخره، چین که میخره، نمیدونم هند میخره، فلان میخره، خلاصه یه جوری در هم تنیده شده جهان. اگه من داشتم میخونم از چند ماه اخیر عربستان با روسیه قراردادی بسته، حالا مثلا که پشت در بسته که یواش یواش پروداکشن اویلشون رو ببرن پایین. الان اگه دقت کروشی از 2 ماه پیش قیمت نفت بوده $20 بشکه رفته بالا، و همینجوری توی غرب اگه زندگی میکنید، حالا هر جایی اصلا اول یعنی قیمتش که همینجوری میره بالا، ببینید که پمپ بنزینا قشنگ رفته بالا قیمت، این کمک میکنه به اینفلیشن و فشار میاره روی دولت غربی. این هم یک جور مبارزه که داره روسیه با غرب میکنه دیگه. الان هم اقتصاد غرب متزلزله و ممکنه وارد یک رکود اقتصادی بشه به خاطر این مسائل. حالا اینم هست. بعد میدونی بعد بابت از تغییر نظام ایران صحبت میکنیم، از تئوری صحبت میکنیم دیگه. من این تئوری اینه که همیشه گفتم بوده که خامنه‌ای اون سر جاش، اون لحظه ما لحظه مرگ خامنه‌ایه. یکی دیگه تئوری دیگه داره، ولی اینا یه موضوع هستش بودش که توی هم توی این انقلاب مهسا هم توی 88 هم باید در نظر بگیریم که ما اصلا اسم انقلاب رو نباید بذاریم رو چیزی که انقلاب نیست. اصلا چقدر جالب، همین الان اومدم بگم آقا این انقلاب مهسا نباید بود، اشتباهه. آره دیگه دقیقاً، یعنی یه رومانتیسیسم داریم، یه دونه شیفتگی داریم. خب من در پرانتز اینو بگم بسنه جیسون، چون نکته سوم این داستان مقاله میدیا بود که خب در مورد میدیا و صدا سیما خودم صحبت کردم، فقط خواستم سریع اونم اشاره کنم. ولی در ادامه این حرف، خب ببین اون اوایل مگه هممون جو زده نشده بودیم؟ تو به تو مسیج میزنن جیسون پس فردا بیا ریو پارتی و فلان و اینا، هممون جو زده شدیم، هممون جو زده شدیم و
میخوام الان در ادامه همین حرف، الان خب نظرها خیلی فرق کرده دیگه، فکر میکنم الان که داریم از یه ذره این مه و این ابر یه ذره کنار اومده و داریم از یه جای یه ذره منطقی تر نگاه میکنیم. میدونم شما بچه هم که دارن این رو گوش میکنن، من چه خب بچه هایی که داخل ایرانن که صحبت میکنم میگم اصلا تصور اونا، حرفای اونا، درد دلایی که میکنن، یعنی بچه ها یه قشی هستن که خب خیلی تاثیر کرده و میفهمن، ولی یه قشی هم هستن که دنبال میدونی مثل جای دیگه دنیا دنبال اتوبوس رونالدو میدونن. و میدونی من توی این چند روزه به نظر من یه من داشتم براتون تعریف کنم دیگه، دیروز من خیلی افسرده بودم سر داستان، یعنی خوشحال بودم هم افسرده، خوشحال از این که امارات طاهباز آزاد شد بالاخره، که همبندیای پدر من مویزیستیا که 6 سال بدون هیچ دلیل بی گناه اینا رو نگه داشتن، همون آدمایی که زدن پدر منو کشتن توی زندان اوین، دیروز واقعا همش بغض و گلوم بود، چون میگفتم الان بابای من میتونه تو این هواپیما باشه با اینا برگرده آمریکا و میدونی خیلی منو برد به فکر. از اونورم رئیسی خودش همون لحظه که اینا دارن میرسن آمریکا خودش هم رفته نشسته تو نیویورک، یه قاتل بزرگ با هم تیمیاش که همه روشون هزار تا تحریم هست و قاتلای دیگه هستن، میدونی خب معلومه که اینا رو از عمد همزمان این کارا رو هماهنگ کرده. حالا فوتبال تصادفی تاریخش با همین روز افتاد که رونالدو اومد، ولی دیدن همه این صحنه ها با هم دیگه خیلی قلب منو شکوند، خیلی منو ناراحت کرد، چون دو روز بعد سالگرد مهسا، دقیقاً دو روز بعد از سال روز مهسا، و میدونی اصلا با بچه داخل ایران هم حرف میزنی یه حس و هوا یه حس و حال دیگه ای دارن، یه انگار یه آب یخی که روشون ریختن و با یه ریالیتی جدیدی مواجه شدن و بردتشون رو فکر، و حالا باید دوباره میدونی حالا من نمیدونم با چه اتفاقی بیفته برای اینکه بتونه این جنبش بره به یه سمت مثبت‌تری، و نمیخوام اینجا بیام حرف از یأس و ناامیدی و چیزای منفی بزنم. چرا بابا بزن چش کنی؟ نه ولی نه میخوام همین رو بگم، دارم میگم مثلا خیلی از این انفلوئنسرها دیدی که میان، یعنی براشون هم یه حالت دوکونی شده، خیلی شده که اومدن از طریق این داستان کلی سود کردن و برای خودشون حرف میزنن، 50000 دلار، 100000 دلار، 200000 دلار برای هر سخنرانی برای مثلا اورگانایزیشن حقوق بشری میکنن، میدونی یعنی یه ذره دیگه یه جا به بعد حتی ایران آزاد بشه واقعا نیست اینو برمیگردن ایران، اینا دیگه دارن تبلیغ چی میکنن، یه جوری جوی که ایجاد میکنن. ببین اطلاع رسانی خوبه، کسی در مورد این صحبت نمیکنه، یعنی کارهایی که خیلی از ژورنالیستامون، اکتیویستامون، فیلسوفامون، نویسندامون کردن چه داخل چه خارج ایران واقعا مثبت در راه کلی بزرگ، ولی از اون ورم فکر میکنم یه جوزدگی هستش که میخواستم در موردم بیدار بیشتر ساکن، که همون که اون اوائل فکر کردیم آقا داره چه اتفاقی میفته، و با داستانی که با اپوزیسیون پراکندهی که ایجاد شد که چقدر اون خودش نامی کننده بود که اول متحد و بعد فرو باشی و بعد این داستانا، یعنی امروز یه سال بعد میدونی من فکر میکنم حداقل خود من اینی که آدم باید یه ذره دیدش یه ذره واقع بینانه تر باشه، یه ذره توی از تخیلات و رویا و خواب و اینا درسته که ما همیشه میگیم آقا انقلاب از افکارمون از ذهنمون شروع میشه، درسته این حرف الان، ولی من فکر کنم توی مقطعی هستیم که باید یه ذره مطالعه، مشاهده و هماهنگی و برنامه‌ریزی بیشتری بشه. نمیدونم یاد اون حرفای جیسون گفتم که مثلا گروهک‌های کوچولوتری که با هم منسجم‌تر و هماهنگ‌تر بشن، من نمیدونم جواب چیه، فقط میدونم چیزی که اتفاق افتاده تا الان و کار نکرده رو فقط دارم الان مشاهده میکنم، دارم در موردش حرف میزنم، و میگم جمع شدن همه این داستانا با اتفاق بابام که دیگه کنارم نیستش، میدونی مثل یکی از این دخترایی بود که چشش کور شده بود توی این جنبش، زنگ زده بود بهم و گفته بود که میارزید که من چشمو از دست دادم برای این داستان. الان توماج و خیلی بچهای دیگه، نیلوفر و الهه و همه که تو زندانن، اونایی که جونشون رو، کیانها و همه آدمایی که جونشون رو از دست دادن، واقعا میارزید؟ آدم نمیدونه چی جواب بده به اینا. واقعا چی جواب بدی؟ ما هم اولاش تک صدایی بودن، همه شاکی بودن که نمیدونم تو این سوالو داری میپرسی که آیا میارزه در حالی که همه داری میگی نبریزیم بیرون نبریزیم بیرون. منم فکر نمیکنم میارزید، یعنی اون موقعی که بحث این بود که مثلا نافرمانی مدنی و حجاب آتیش زدن و در آوردن و اینا کشید به جایی که کشمکش خیابونی شد، من یه خورده لرزیدم، چون اون کشمکش خیابونی نمیدیدم که این
تعداد اندکی بتونن به جایی برسن و همه فدا میشن و ناراحت کننده است دیگه. شاید مثلا حرف سختی بزنیم که مثلا آیا میارزید یا نه، ولی اینا بهتون بگم که اصلا این فرق بین چیزی که من یاد گرفتم تو این دوران، ذهنیت خارج از ایران داخل ایرانه با من فرق داره. این اینفلوئنسرایی که گفتی همشون اکثرا خارج از ایرانن که دارن پروفیت میکنن با این داستان. چند وقت پیش دیدم یه آرتیکل خیلی خوبی فکر کنم میدل ایست واچ نوشته بود که بله این موومنت مثلا توی تیترش نوشته بود توی پنج ماه دووم آورد ولی سرکوب ها شدید شد و فعلا یعنی نشد سرکوب شد این جنبش یا هم چیزی. خیلی هم بد نبود، از من خیلی واقعی هم نوشته بود. و یکی از این اینفلوئنسرای حالا اسمش هم نمیگم معروف اومد یه چیز زد توییت کرد که آره خاک تو سرتون، شما همه پول داری میگیرید از جمهوری اسلامی حرفا رو بزنید، هم جنبش هنوز تموم نشده، این تازه اولشه، چرت و پرت. یعنی بیسیکلی تو داری یه امید و آرزوی واهی رو میفروشی که همون یا کلیک بگیری لایک بگیری و اینکه هنوز این داستان رو نگر داری که بیشتر پرافیت کنی روش، برای اینکه داری الان فعلا آیدنتیتی تو داری از این داستان میگیری. و حالا این نشون میده ذهنیت خارج ایران و داخل ایران. الان چیزی که من با داخلی ها حرف میزنم اینه که همین که الان یه ذره عقب نشینی کرده رژیم سر آزادی های فردی، حالا که مهمترینش حجابه، خب الان یه ذره وضعیت مثلا تو خیابونه حداقل میبینی که زنهای کمتری حجاب سرشونه و اصلا خیلی ها، من با کسی که حرف میزنم میگه خیلی دیگه اصلا روشونهشون هم نیست، در این حال که هنوز هم میشنوی که رژیم داره فشار میاره روی مغازه ها و کافی شاپ ها و نمیدونم هنوز حالا ممکنه گشت ارشاد تو خیابون نباشه، از راه های دیگه داره فشار میذاره، ولی یک تغییری به وجود اومده. و با کسی که من داخل ایران حرف زدم میگفتن ما داخل ایران اینا رو به عنوان پیروزی هم نگاه میکنیم، اینجوری نیستش که همش دیپرسینگ و بدبختی و اینا نیست، این خونایی که ریخته شده یه مقدارش هم اینجوری باید نگاه کرد که یک سری دستاوردهایی هم داشته. حالا من نمیدونم جواب اون دختره که با تو حرف زده چی، آیا با ارزش چی یک چش دادن داشت، واقعا آدم چی بگه بهمون نمیدونم، ولی میخوام یه ذره این برای داستان بگم که ذهنیت خارج. بعد جالبیش اینه که توی ایران سالگرد مهسا اتفاقی نمیفته و همونجوری که خود منم پیش بینی میکردم اتفاقی نمیفته، برای اینکه دیگه اون جف وجود نداره، ولی هنوز تو در بیرون از ایران میبینی که تظاهرات گنده میزنن و نمیدونم به طبل میزنن و داد و فریاد و نمیدونم فلان و اینکه بعد احساس میکنن که دارن یه کار مفید انجام میدن، دارن مثلا میرن یه کاری به نفع مردم ایران انجام میدن، ولی در آخر به نظرم خیلی این مسئله پوینتلسه. یه ذره ممکنه غم‌انگیز باشه این حرف، ولی اول مهسا ما فکر کردیم که همه ما در خارج از ایران فکر کردیم ما وظیفه‌مون اینه که صدای ملت ایران به دنیا برسونیم. اینو واقعا من سعیم قبل بهش اعتقاد داشتم که آقا فقط کافیه دنیا بفهمه چه ایولی هست این رژیم و چه کارهایی با مردمش میکنه، مردم غرب اینو بفهمن مسائل خیلی راحت تر میشه. کلی فعالیت شد، واقعا هم کمپین های موفقی انجام شد، بی نظیر بود در نوع خودش دیگه، تمام افراد سرشناس غرب و سلبریتی و سیاستمدار و اینا همه درباره این مطلب صحبت کردن توی جایی و یه پنج ماهی هم طول کشید. این توی تیتر اخبار یه روز بود یه روز نبود، ولی توی اسانه عمومی رفته بود، اکثرا میدونستن داستان چیه و خب پس موفق‌آمیز بود. پس ما باید یه آوتپوتی از این داستان میدیدیم دیگه، ولی همونجوری که تو گفتی توی سالگرد مثلا قرارداد با جمهوریستان بسته میشه، 6 میلیون بیلیون آزاد میشه، با عربستان دیل میبنده، با غرب رابطش بهتر میشه. به هر حال میخوام بگم این همه زحمت هم کشیدیم در خارج از ایران خیلی بازدهی نداشت، یعنی در بهترین حالت کاری که ما تو غرب میتونستیم ایران یعنی خارج از ایران بکنیم اینه که اورنس رو بالا ببریم و در آخر مثلا شاید بخوایم مثلا سپاهو بذارن توی لیست تروریستی در اروپا مثلا یه همچین. ولی آیا اصلا در بهترین حالت این اتفاقا هم بیفته، حالا این نکته دومه، در بهترین حالت این اتفاقا میافتاد و سپاه هم میرفت توی لیست تروریستی، آیا اصلا کمکی به براندازی میکرد؟ این بزرگترین سواله. آیا واقعا بدون اینکه در داخل اون جو انقلابی، اون نیروی انقلابی
اگه نباشه حالا هی شما بیاین تحریم کنید آیا اتفاقی میفته؟ خب مثال هایی هست تو دنیا، میتونی کره شمالی رو ببینی، میتونی همین الان روسیه یکی از بزرگترین کشورهایی که بزرگترین تحریم هایی که روی کشور وجود داره، ونزوئلا هست، کوبا هست، همه اینا هم پابرجان دهه ها هستش که قدرت دستشونه و خبری هم از تغییر رژیم در هیچ کدومشون نیست. پس اصلا ما یه خورده بیاییم واقع‌گرا باشیم، ببینیم که اگه که کاری از بر نمیاد از ما در غرب، به نظرم اینقدر این ذهنیتی که ما داریم یک مبارزه ای میکنیم و از مغزم بدازیم بیرون، یعنی حداقل واقع‌گرا تر باشیم. بلکه اینجوری که من میبینم مثلا مردم فکر میکنم واقعا دارم مبارزه میکنم، میان توی خیابونای تورنتو فریاد میزنم میجنگم میمیرم ایرانو پس میگیرم. آخه این چه شعاریه؟ مثلا این چه حرفیه؟ چه ذهنیتی؟ نترسیم آره نترسیم نترسیم با هم اصلا چی نترسیم؟ پلیس کانادا نترسیم؟ آمریکا آره نه با هم میگفته اینو میدونم. من موهانو فوش میخوریم ها، موهانو فوش میخوریم چون یه سری میگن بخوریم چون یعنی یه سری هستن الان هنوز میدونی میرن جوری دست میزنن توی این تظاهرات و این داستان و آنلاین حرفایی که میزنن، ولی بحث اینه که اون چقدر به نفع توه و چقدر به نفع مردم ایرانه، چقدر برای دل خود. مدام نمیگم کار بدیه، من دارم همه حرف هم که آره. برای مردم ایران واقعا چی کار میتونیم بکنه. من فقط میگم واقعی باشیم، من میوت میکنم چون میخوام برم دنبال شارجر الان برمیگردم. من فقط میگم باید واقع بین بود، یعنی حتی این مسائل خوبم هست، پروتستا خوبه، ولی نسبت به هدفهایی که داری واقع بین باشی و فکر نکنی داری یه کار مثبتی میکنی. اصلا من یه مسئله بگم درباره این که مهاجرت اصلا معنیش چیه. تو وقتی که مهاجرت میکنی از کشور ایران، حالا ما در ایران حرف میزنیم، از ایران میای بیرون، خب بیشتر به دلایل سیاسی و اجتماعی بوده دیگه، میخواستی یه آینده بهتری برای خودت و بچه‌ها داشته باشی، آزادی سیاسی و اجتماعیت هم بالاتر باشه، یعنی وگرنه همه دوست دارن توی کشور زادگاهشون زندگی کنن همیشه، یعنی به طور کلی اگه بخوای بگی همه نه. بعد این که شما ماها، یعنی من تو هممون وقتی اومدیم این ور آب، باید قبول کنیم تو خودمون که این کارو کردیم برای اینکه مبارزه نمیخواستیم بکنیم. خب من متولد اینجا، من مهاجر نیستم. ولی تو البته خیلی کسی اصلا اسمت هم جیسونه کلا. نه ولی میدونی چی میگم، من تو میگیرم آره بابا، آره تو لحظه ای که خارج بشی از ایران دیگه مبارزه تموم شد، یعنی مبارزه رو واگذار کردی و مسائل شخصی و زندگی شخصیت برات مهمتر بوده. من اینو یعنی به عنوان یه بد یا خوب نمیگم، یه واقعیتی که هست. خب تو میخوای برای زندگی شخصی بیشتر ارزش قائلی و همیشه هم همینه، کمتر آدمایی هستن که برای زندگی جمعی ساکریفایس میکنن. خب پس لحظه که رفتی بیرون دیگه باید قبول کنی که مبارزه رو واگذار کردی به کسانی که هنوز در ایرانن. جمهوری اسلامی هم محاسبه کرده، گفته که من برام بهتره که کسانی که با خط من موافق نیستن از کشور خارج شن، مهاجرت کنن. جلوی مهاجرت هیچ وقت نگرفته. مثلا حتی شده تو تلویزیون همه هم میگه آقا دوست ندارید برید، همیشه میگن اینو. این داستان اینه که آقا ماها دقیقاً کاری کردیم که به نفع جمهوری اسلامی اومدیم بیرون. و هنوز که اومدیم بیرون فکر میکنیم که نه، ما یه موجودیتی در مبارزه در ایران برای مردم ایران داریم و هنوز همون آتیش داغه. و این مطلب رو توی جنبش مهسا من خیلی دیدم، مثلا مسیجای همینجا که میومدم مسیجای میگرفتم که آقا چرا مردم نمیریزن بیرون، چرا بابا دیگه، یعنی چی؟ یعنی یه حالت طلبکارانه که آقا ما که داریم همه کار اینجا میکنیم چرا اونا نمیکنن، در صورتی که مثلا یارو تو ال ای داره زندگی میکنه، زندگیش سر جاشه، حالا مشکلی نداره سر خیابون، ولی چیز داره که آقا چی میشه ایران چرا نمیریزن. خب بابا دیگه میگم این توهمات هم خب خیلی بده دیگه. آره نه بابا ببخشید نداره رام کجا، نه میفهم نمیدونم چی وضعیتیه، بدبختی شده که راست گفتی که هر کی هم که حرفی زده یا سرکوب شده یا من برمیگردم شما حرف بزنید، دارم شارجر اوکی میکنم شما حرف بزنید. اوکی This episode is sponsored by BetterHelp. Give online therapy a try at betterhelp.com/Massiorossi and get on your way to being your best self. Mental health is something I talk about a lot on this podcast, and I know some days it may be good, some days it may be bad. And, you know, we all go through these ups and downs, and
try to find a way to make sense of all the things that are happening around us. And thankfully, there's therapy, which has been a huge help for me in my life. And turns out one way to make all these racing thoughts go away is just to talk them through. Therapy gives you a place to do that, so you can get out of your negative thought cycles and find some mental and emotional peace. I've just tried my, you know, therapy with BetterHelp for the past couple of months, and I've been absolutely happy and pleased with the process. I'm going to keep going forward with it for the foreseeable future. If you're thinking of starting therapy, give BetterHelp a try. It's entirely online, designed to be convenient, flexible, and suitable to your schedule. So just fill out a brief questionnaire to get matched with a licensed therapist, or switch therapists anytime for no additional charge. And for our listeners, we have a special offer. You get 10% off the first month of counseling when you sign up through our unique link. So if you're feeling stuck, overwhelmed, or just need someone to talk to, don't hesitate to check out BetterHelp.com. Remember, taking care of your mental health is just as important as taking care of your physical health. So find more balance with BetterHelp. Visit BetterHelp.com/Mastiorasti. to get 10% off your first month. That's BetterHelp, HELP.com/Mastiorasti, MASTYORASTY. Thank you to BetterHelp for sponsoring this episode. ولی این وسط میدونی چیه؟ این همه نیرو، این همه بگو اراده، چی میشه که توی مسیر درستش نمیافته؟ میدونی نه انسجامی هست، نه یه تئوری هستش. من احساس میکنم که واقع به صورت واقع گرایانه چه مراحلی میتونه پیش بره که سناریو A بشه، میشه سناریو پیش بره سناریو B بشه. انقدر این آینده های پیش روی که پیش بینی میکنیم راه های دشوار و تاریکیه که چیز نمیشه، دورش اجماع شکل نمیگیره. میدونی چی میگم؟ یعنی این که یا باید قبول کنیم که همینه که هست تا خامنه ای بمیره، یا باید مثلا قبول کنیم. میدونی این مدت حالا هم من هم خیلی از افراد شروع کردن مثلا راجع به انقلابا و جنرات دیگه خوندن و مثلا متوجه این شدم که اصلا نزدیک انقلاب هم نبود این جریان، و اصلا هیچ وقت ما نزدیک انقلاب نشدیم توی این 40 سال حتی اون موقع و اینا، و اصلا انقلاب یه شکل دیگه ای داره. بله. یعنی اینکه اگر در ایران ما حرف انقلابی میدیدیم، همون چیزی که اولش گفتیم، میگفت اصلا چیز درآمد نفتی، یک قاطعیت انقلابی هستش که بر اساس اینه که من حاضر نیستم دیگه با این خفت زندگی بکنم. یه منطق رب نداره، منطقی که مثلا دو تا چهار تا زندگی ما دارد نداره. میگه آقا تو میگی میمیرم، باشه میرم میمیرم، تو میگی نمیدونم به نفعت نیست، باشه به نفعت نیست، من حاضر نیستم با این خفت زندگی بکنم، من ایستاده میمیرم، روزانو زندگی نمی کنم از این حرفا. خب و واقعا این حس ما شعارشو میدیدیم، ولی واقعا این یعنی یه ذره مثلا شعله ور میشه، ولی به صورت منسجم دوره یه هدف. ببین شهادت طلبی علکی که نیستش که حالا من خودمو پرت کنم جلوی مین که مثلا ایران آزاد نمیشه که. به صورت منسجم دوره یه دونه تئوری که مثلا اینجوری میتونیم گزار رقم بزنیم هیچ وقت شک نگرفت. البته هیچ وقت شک نگرفت دوره صندوقای انتخاباتی شک گرفت تو سال 88 تا سال 88 به اون صورتی، ولی خب اون نمیشه بهش گفت دیگه انقلابی. ببین چی میگم. حالا اگر مثلا من دوست دارم یه ذره تاریک، توی بطن جریان که هستیم، توی خود این سال هستیم تاریکه، ولی توی میدونی آینه عقب تاریخ که ماشین رد میشینه آینه عقب نگاه میکنی، دوست دارم ببینم که اگر این الان نگاه میکردیم چی رو میدیدیم. خیلی من روزن اولش احساس میکردم که این داستان لحظه‌ای که سر مهسا اتفاق افتاد یه لحظه خیلی مثلا مدل بگو جورج فلویدی اینان بود، یعنی یه نفر رو روبروی دوربین کشتن و باعث خشم عمومی گروهی از افراد شد، و مدل روزا پارکی ایران، یعنی رو یعنی زنی سیاه‌پوستی که رفت جلوی اتوبوس نشست، مثلا سیاه‌پوست بود عقب اتوبوس نشستن و اون یه دفعه اون رقم زد مثلا خیلی مثلا الان مسیری رو که سیلور رایتس که چیز حقوق اقلیت آمریکا رقم زد. خب بعد که اونم ریفورم بود، انقلاب نبود. آره دیگه، دقیقا اونم اصلاحات بود. یعنی این که همین میخوام بگم جای خالی تئوری اینه،
یعنی تئوری اون موقع این بود، تئوری اون موقعی که مثلا روزا پارکس رفت جلوی اتوبوس نشست، یه انسجامی وجود داشت بین مثلا اون روشنفکرای سیاه‌پوست و اون جریان و این آدم و رهبری رهبر یعنی رهبریت هم بود حسابی. آره رهبریت هم رهبر انقلابی مالکوم اکستوری بود، هم مدلای هم مثلا وسط آمیزه آره مارتین لوتر کینگ و اینا بود. و اینکه این تئوریشون هم این بود که چی از لحاظ دادگاه ها، یعنی اینکه ما اول یه قانونی رو اول یه قانونی عوض میکنیم، یعنی قانون این که تبعیض نباید باشه برای سیاه‌پوستا، و بعد از اون دو آمریکا که عوض نمیشه که، بازم تبعیض هستش، هر کی که تبعیض کرد رو میبریم دادگاه، یعنی دادگاه میشه قدرت ما در این جریان و از دادگاه استفاده میکنیم و موفقیت حقوق غیرت آمریکا تا آمریکا مثلا اینجوری تئوری این شکلی بود. تئوری ایران چیه؟ هیچکی جواب نداره. بعدم میگیم انقلاب، به جای میرسیم میگیم خب پس حتما اگر تئوری انقلاب اصلاحات و اینا نیستش انقلابه، میگیم انقلاب، ولی انقلاب میدونی انقلاب خونه کسی من خودم هم نیستم حاضر رو نگم مثلا بگم من بعدم ببین جیسون اصلا خونش که 100% همیشه خونه، ولی زیربنا میخواد انقلاب، زیربناش هم کارای حزبیه، کارایی که سالیان سال حزبهای قدیمی با هم، یعنی اونجوری که رابطه نزدیک با کف خیابون توی قشرهای مختلف جامعه دارن با اون همیشه. ببین یه گزارشی آقای باستانی درست کرد، من خیلی خوش آمده، اسمشو گذاشت براندازی بی خطر. خب کلن بحثش این بودش که این فعالان سیاسی یا افرادی که شناخته شدن در عرصه سیاسی ایران در اپوزیسیون معمولا حرفایی زدن تو این دوران که به اسمشو میشه گذاشت براندازی بی خطر. یعنی چی؟ یعنی پر از شعار و اینکه براندازی یه سیستمی مثل جمهوری اسلامی رو و انقلاب ایران انقلاب بعدی ایران رو خیلی یه چیز خیلی ساده‌ای نشون دادن به مردم، یعنی یه چیزی که آقا بریزید بگیرید تمومه و دیگه یک ذره بیشتر نموندین، یه هول بده دیگه رسیدیم. یعنی اگه دقت کردی دو سه ماه اول اینجوری بود و ساده انگاری ساده نشون دادن یک مسئله بسیار پیچیده و میگفت این باعث میشه شما وارد یه فیز براندازی بی خطر بشید که چی؟ یعنی تهدیدی نظام رو نمیکنه و خشم هم میره توی یک کانال بی خطر، یعنی دقیقا شما دارین خشمایی که میتونه هزینه داشته باشه واسه نظام جمهوری اسلامی اگه که بخواد سازماندهی بهش بشه، اینو میذاره توی کانال بی خطر و هیچی انجام نمیشه، یک مدت یه جرقه میخوره و تمام میشه. دقیقا هم همین شد. ببین کلن وقتی انقلابهای دنیا رو نگاه میکنی اصلا حتی همین بهار عربی چون یه داستان موفق نامیز بیشتر نداشون هم تونس بود دیگه، همه داستان رو با تونس خیلی مقایسه میکنن که ببین اونجا هم یه نفر خوش آتیش زد جرقه خورد، دو روز بعد دیکتاتور کشور رفت و و داستان بهتر شد. ولی اونم که میخونی دربارش بهمون نمیگن، ولی وقتی دیپ بخونی دربارش میبینی که یک سری حزبهایی بودن توی تونس که از قبل رضا شاه، یعنی زمانی میخوام بهت بگم 100 خورده سال قدمت دارن، اینها اسم دارن، رسم دارن، لیدر دارن، روی زمین شناخته شدن. بعد وقت جرقه‌ای که باعث میشه مثلا فکر کن جرقه‌ای که یک نفر خوش آتیش میزنه یک خشم عمومی به وجود میاد، اون لحظه است که این حزب‌ها رو میاره زیر یک ائتلاف جمعی با یک هدف مشخص. اون وقت شما اقشار مختلف جامعه رو دارین زیر یک هدف خاص میارید، فشار زیاد میشه، دیکتاتور فرار میکنه یا هر چی. وقتی ایران حزب وجود نداره، رهبرهای درون روی زمین وجود ندارن و ساختارهای انقلابی به هیچ عنوان در ایران نیست، جرقه میخوره، خشم به وجود میاد، مردم میان تو خیابون، یه سری آدم ها کشته میشن، ولی در همین حد میمونه، وارد فیض انقلابی نمیشه. برای همین من میگم اصلا اسم انقلاب گذاشتن فقط یه حرکت احساسیه. انقلاب باید یه سری تعریفای علمی داره دیگه. و خب
ما تا وقتی که یک سری کار حزبی درون ایران انجام نشه، انقلاب به اون صورت هم انجام نمیشه. حالا ممکنه یعنی یکی بگه که خب ما که حزب تو ایران نداریم، بله مشکل هم همینه، بنبست ما همینجاست. شاید باید رو همین نقطه زمانی رو اصلا بزرگتر فکر کرد، یعنی بلندتر فکر کرد، یعنی بیایم اول از بیسیکا شروع کنیم. با همه وجود سرکوب و اینا، باز یک فعالیت‌های حزبی در داخل ایران همین امروز هم هست. اصلا یه سری بیانیه هم از مثلا حزب کارگر، نه حزب یونیون‌های ایران، یه سری چیزا اومد. حالا همین موسوی که توی حبس خانگیه، اینا بالاخره یه کسایی هستن که در درون ایران روی قشرهای مختلف یک نفوذهای کوچکی دارن. حالا هر چقدر هم کوچک بزرگ ما نمیدیم، ما که اصلا نمره ها رو نمیدیم چیه، ولی بالاخره وجود دارن. یعنی شاید بعد از همون جاها شروع کرد، بعد رسید به اون بالا. وگرنه که یکی که توی واشنگتن مثل آقای پهلوی یا کسی دیگه نشسته میگه که مثلا فراخوان میده اتفاق نمیفته، برای اینکه حزبی وجود نداره. اصلا مسخره است. تو چجوری میخوای حزبی از واشنگتن در درون ایران درست کنی؟ نمیشه. حزب‌ها باید درون، یعنی نزدیک به زندگی مردم باشن. تا وقتی هم نداریم انقلابی نمیشه، و تا اون موقع هم توی فیز براندازی بی خطر خواهیم بود. یعنی یک سری آدم خشمگین با شعارهای تند، با شعارهای ساختار شکن، ولی بدون وجود وسیله، یعنی بدون وجود سیستمی که این انقلاب رو به نتیجه برسونه، بدون اون زیربناها. من می‌خواستم در مورد همین تون سوال کنم ازتون، که در مورد اپوزیسیون بود، مثلا کلا چه داخل چه خارج از ایران. و خب اوایلش می‌دونی من اینجوری بودم که چه پهلوی چه حامه چه مثلا، من هر کسی رئیس این ائتلاف یا هر چیزی میشد من پشتش می‌ایستادم، برام فرق نمی‌کرد که هر چه موافق مخالف بودم، چون من می‌خواستم هممون زیر یک فلسفه، زیر یک داستان متحد بشیم با هم دیگه، چون هممون یه دشمن مشترکی داریم تو این قضیه. ولی احساس می‌کنم که خود همین داستان ائتلاف یه نوع مایکروکازمی از مسائل کوچیکمون، ولی در ابعاد بزرگتر به ما نشون داد که چقدر سخته کنار آوردن تمام آدما از جبه ها و افکار مختلف، و چقدر هم جمهوری اسلامی خوب از این موضوع سوء استفاده کرد با حمله های سایبریش و اختلاف انداختن و دعوا را انداختن. ولی یکی از سوالم اینه که فکر میکنید به نظر من مثلا بزرگترین برآورد حداقل به خصوص مثلا برلین و این دوره همیا و این تظاهرات خیلی خیلی بزرگایی که اتفاق افتادن، میگم که بزرگترین برآورده اونا بودن که نشون بدیم به دنیا که چه خبر، روی داره تمرکز بیشتر باشه. ولی در این وقت دیدیم که تای خطش هم دولت غربی تخمشون نیست که مردم دارن کشته میشن یا زندانی میشن یا هر چیزی. اونا همش فکر منفعت و موقعیت استراتژیک خودشون هستن تو این داستان. یعنی میخوام بدونم که الان دیگه واقعا نقش اپوزیسیون خارج از ایران چیه؟ کسی هستش بین این آدم ها هنوز که بتونه یه رهبری کنه، یا هر کسی تو راه خودش بتونه کمک کنه بهتره جداگانه کار کنه، یا نه همین به قول شما از داخل ایران بیشتر با تمرکز باشه یه رهبری که بتونه مردم و نیروهای مردمی رو بیشتر دور خودش جمع کنه، که بتونه انسپایر کنه، الهام بخش باشه، یه انسجامی بده توی اون هماهنگی و تو اون فکر و تو اون خطی که بخواد برانداز بکنه این دولتو. من که جوابم آری دارم، به نظرم از بیرون کار خاصی نمیتونه بکنه برای درون. ببین جای خالی جریان، جای خالی جریان هم داخل و خارج نداره. یه چیزی جاش خالیه که نه تو داخل داریم نه تو خارج. اونم اینو بود که اون تئوری، مثلا مثالی که زدم، تئوری که دور سیل رئیس آمریکا وجود داشت، که تئوری ما تو ایران داشتیم، که اون جنبش ادامه داستان مشروطه بود که شد اصلاحات، که تو 88 تموم شد. تئوری که بعدش جایگزین شد بشه، که تئوری منظورم اینه که مثلا چه خاکی داریم تو سر خودمون میکنیم، خب برنامه چیه؟ چیزی که جایگزین شد، چیزی جایگزینش نشد. حالا مثلا چیزی که تو اون جای خالی پر کرد، مثلا با یه خورده مثلا ناز کردن و حالا دیگه جهنم ما این وسط، یه مدل مثلا من و تو شد و یه چی میگن، ملیگرای پوچی که من بهش میگم فاشیسمی، که دور مثلا یه جریان نو محافظه کار make Iran great again مثلا پهلوی طوری، خب یه همچین چیزی هم مثلا شکل گرفت، ولی مؤثر نیستش در
براندازی دولت جمهوری اسلامی و نتونست کاری بکنه. و احساس میکنم که جایی که ما میتونیم، جایی که ما واقعا درش قرار داریم، اون مرحله هستیم که شروع یک سری گفتمان سازی و شروع یک سری بلوک بندی هستش که شاید دهه ها بی انجامه. و خب میدونی آخر از انقلاب بعدی، آره همونا دیگه، ما از 50 سال هم نشده از انقلاب بعدی، یعنی اینکه آدم هایی که توی اون انقلاب قبلی بودن هنوز زندن. ما میتونیم با هم دیگه قبول بکنیم که مثلا جمهوری اسلامی خیلی تخمیه و مخالف زیاد داره و اینا، ولی یه داینامیک خاصی داره که نه آمریکا داره، نه میدونی مثلا فرانسه داره، نه هیچ کشور دیگه ای نداره. این حالتی که یک سری آدم ها هستن که دارن حفاظت میکنن از اون چیزی که اون موقع حاضر بودن سرش بمیرن، الان حاضرن سرش بمیرن، اسمش هم جمهوری اسلامیه. خب میدونی چی میگم؟ تا موقعی هم که اینا رو داریم، مایی که به قول خودمون حاضر نیستیم بمیریم، با آدمایی که حاضرن تا بمیرن داریم چیز میکنیم، داریم مقاومت میکنیم. این داینامیک باید بشناسیم. ما اول یک مسیری هستیم. وقتی که من میگم روزی که خامنه ای بمیره یک روز گشایشه، به خاطر اینکه نمایندگی یه نسل و یه جریانیه که ما دیگه خداییش سرسخت‌تر از ما هستن، منابع و همین سرسخت‌ها هم منابع قدرت و ثروت رو در دست گرفتن، از دیوار سفارت بالا رفتن، میدونی هنوز عصر ایناست متاسفانه، جنگ رفتن یعنی اون از اون نسل جنگ رفتن هستن دیگه خیلی‌هاشون. آره دیگه، ما با اینا مواجه هستیم و با این هسته بهش هسته سخت قدرت گفته میشه. ولی خب اون چیزی که اینا ندارن، میدونی من با جوون ترا که میپرم میگم که من حالا مثلا شما چرا مثلا اعتماد به نفس ندارین، من اینو دارم و این چیزی شما دارین حاضرم باش تاق بزنم جوونیه. اینایی که الان جوون هستن، جوون تر هستن، حالا ما مثلا از اونها جوون تر هستیم و جوون تر از ما، این تصویری که میبینین نه فکر بکنیم که مثلا خب این پایان راهه، این پایان راه برای اوناست. میدونی الان هیدن صحبت میکنن که پوتین بره کنار، روسیه چه خاکی تو سرش میشه، خامنه ای بره کنار چه خاکی تو سرش میشه، هر چقدر برنامه ریزی بکنن، چون کیش شخصیته، چون کالستوریه، چون که دیگه انقدر به خودش به شخص وابسته است این جریان، اون شخص که میره جریان خر تو خر میشه. و الان احساس میکنم که حالا این جواب سوال توه که داخل و خارج، ببین این دوگانه مجهوله، بس این نیستش که خارج و داخل از هم جدا هستش. احساس میکنم که دور ایدئولوژی های مختلف، یعنی این که ببین اون ایدئولوژی اتحاد که موج شده بود یه مدت، اون نه، اون یه تو خالیه، یک چیزی که سابستنس داشته باشه، یعنی اینکه آقا به نظر من برنامه توسعه ایران اینه، مثلا تکنوکراتوری باشه، یا مثلا بگن که برنامه مثلا برای اقتصاد ایران اینه، برای حقوق بشری ایران این چیه، برای محیط زیست ایران چیه. خب و این همراه با یک برنامه گذار به اون دنیا، گروه های مختلف بیان شکل میدن، اصلا دیگه لازم نیست همه مثل ما فکر بکنن. یه گروه ما گوشت ببین، خیلی جالبه آخه، میدونی ما انقدر گفتیم که مثلا همش باید همه با هم دیگه متحد شیم که مثلا جمهوری اسلامی کنار بره، هیچ به این فکر نکردیم که خب اصلا دور چی داریم متحد میشیم، میدونی چی میگم؟ و اون سبب به اینجا میرسه، بعد اصلا میپاشیم، چون میبینیم که اتفاقا هیچی نیستش اونجا، و هر کم که تئوری و تز و اینا داشته یا سرکوب شده یا رفت زندان. خب اینجاست که ما میتونیم خارج از ایران داخل ایران میتونم، یعنی این خط، این مرز بین داخل و خارج نباشه، مرز بین اینایی باشه که مثلا به نظرشون باید مثلا اینجوری برخورد بشه با شرایط فعلی و آینده، مثلا به ایدئولوژی هایی مثلا که به صورت کلی مثلا بهشون چپ گفته میشه یا راست گفته میشه یا لیبرال گفته میشه یا بگو مثلا مشروطه پارلمانی گفته میشه یا دموکرات گفته میشه. یعنی مثلا ما الان صحبت میکنیم از دموکرات های ایران صحبت نمیکنیم، از لیبرال های ایران صحبت نمیکنیم، تنها چیزی که یه انسجامی داره یه شبیه میشه بشه گفتش که مثلا سلطنت طلبا هستن، حتی مثلا اونایی که مثلا حالت مثلا مشروطه پارلمانی میخوان هم بازی انسجامی ندارن یا جمهوری خواهد، یعنی تنها گروهی که این وسط یه دونه انسجام خاصی داره اونایی که مدل هیتلری دارن، اینجوری مثلا صد قاطی دارن چیز میکنن، از این ور
یه هسته سخت قدرت خاص خود این مدلی این سبکی اینجا هم هستش، ولی ما گروه های میانه رو واقعا خیلی پخش و پلا هستیم و احساس میکنم ایده ای که دورش شکل بدیم باید الان بیاد وسط، یعنی ایده ای که ایجاد انگیزه بکنه در ایران، در خارج از ایران، و این انگیزه اون ایده، انگیزه اون ویژن، نگاه به صد به آینده، میدونی؟ یعنی یه نفر باید یه رمان علمی تخیلی بنویسه راجع به ایران 1550، میدونی چی میگم؟ و بعد هم خودش به میدان عمل بکنه. صدات قطع شد برام. نه راستش میگفتم که مانی میوت کنه اونجا داشت تر استفاده میکرد. بچا الان من با تیم بانکی به این شارژ زدم، فکر کنم به 5 دقیقه 10 دقیقه نمونه. برای متاسفانه یه ذره دیگه ببندیمش. آره نه با تیم واسه. نه ولی من فقط یه چیزی بگم، جیسون گفتش که اگه 1% قطع شد من قطع نکردم، با تیم قطع کرده خلاص. جیسون گفتش که داستان خارج داخل یه انتخاب مجبوری، هم چیزی گفتی نباید یعنی خطی بینشون باشه، ولی همونجور که بهت گفتم افرادی که خارج از ایرانن وقتی که رابطه مستقیم با زندگی مردم در داخل ندارن، هر چقدرم که تو عصر ارتباطات و اینا زندگی کرده باشیم و هر چقدرم که فکر کنیم که علاوز ارتباطی خیلی نزدیک هستیم با ایران، ولی لحظه که تو پاتو از خونت میذاری بیرون و توی سیستم غیر از جمهوری اسلامی داری زندگی میکنی، تو اون فضا نیستی، هیچ ارتباط مستقیم سیاسی نمیتونی با مسائل و مشکلات روزمره داخل داشته باشی. و اتفاقا این ارتباطات مستقیم و سریع از طریق سوشال میدیا یه توهمی ایجاد میکنه که تو واقعا داری خیلی نزدیکی با مسائل ایران. ولی خب من به این میگم، اسم اینو میذارم توهم. همونجوری هم که بهت گفتم جمهوری اسلامی محاسبش این بوده که من و تو خارج یعنی مهاجرت کنیم. همین فقط میخواد دوباره اون حرف آخر بزنم که آره، محاسبه جمهوری اسلامی برای گرفتن قدرت و تثبیت کردن قدرتش این بوده که افرادی که با خطش مخالفن و موافق نیستن تصمیم بگیرن که مهاجرت کنن و برن بیرون. آره همین زندانی ها همه آمدن بیرون، همه مخالف خواهند. خب لحظه ای که من و تو اومدیم از ایران بیرون، یعنی مبارزه رو واگذار کردیم به کسانی که درون ایران هستن. این خط به نظر من واقعیه. برام صدات نمیاد، می‌خواستی چی بگی؟ نه من خواستم بگم که این زندانی هم که الان اومدن بیرون متوجه الان همه‌شون دیگه مخالف ایران حرف خواهند زد، ولی اون دیگه جمهوری اسلامی دیگه توفیش نیست. البته جیسون رضاییان هنوز بگو جیسون تو چی می‌خواستی بگی؟ این یکی جیسون ببین منظور ببین طرف من با اکنالج با در نظر گرفتن حرفت اینو زدم، میگم که ما اصلا لازم نیست هم سعی بکنیم عدل رو در بیاریم که نه مثلا این virtue signaling هستش دیگه، این که مثلا بخواه عدل تنگار در بیارن که نه ولی من مثلا دلم به حال مثلا ایران بیشتر از بقیه سوخته، نه داره. من نه با شما، نه من فلان، یکی داره پارتی میکنه ولی من دارم گریه میکنم. من میگم مثلا اینا مثلا عبثه. اون چیزی که ما نمیتونیم از لایف استایل، نمیتونیم از لحاظ اون از این لحاظایی که تو میگی ارتباط بگیریم با ایران، ولی از لحاظ ایده، از لحاظ تصور، از لحاظ ترسیم کردن یک آینده، اون چیزی که جاش خالیه اینه که یه تصوری من مثلا بگم با چنین با مثلا ایدئولوژی خاص خودم در آمریکا، از اون لحاظ مثلا بر فرض بگم مثلا من ایده های آنارشیستی چپی دارم با ایده های آنارشیستی چپی ایران، با همدیگه با استفاده از این ابزار آنلاین و اینا یک تصویری شکل بدیم که مثلا پاسخ به نیازهای زیست محیطی ایران چیه، پاسخ به نیازهای اقتصادی ایران چیه، و همچنین روش‌های کنش‌های که به براندازی و تغییر رژیم بیانجام هم چیه. در صورت پکیج بلوک که میگم شک بگیره، وقتی که این خطی که بین من و مثلا افراد هم فکر من در ایران هستش مطرح نیستش، بلکه خطی که بین من و گروه های مثلا راستگرای مثلا با اقتصاد بگو مثلا توسعه اون شکلی و اینا چی میگه و اون انسجام نداره. بگو ببین تا جا سری بگین داره تمام میشه باتری. آره باش فقط این باتری یه بار که... پادکست ضبط کنیم ما. آره واقعا یه دقیقه گوش کن، تا جایی که تو اکستنشن و دنباله اون تفکراتی که در داخل اون گروهکی که تو داری یا با اون گروهی که تو داری باشون ارتباط برقرار کردی، اگه تو ادامه تفکرات اونو باشی
تقریبا میفهمم چی میگی، ولی اگه تو با تفکرات پورتلند و زندگی تو آمریکا میای، یعنی همونجاست که یک دره بین تو و حتی هم فکران در ایران به وجود میاد، در اینکه دی تو دی اکسپریانس تو، تجربه روزمره تو با اونا خیلی فرق داره. خب تو هم، هر کسی هم زایده تجربیات روزمره شده دیگه، به هر حال یا پستش یا روزمرهش، یعنی هر دو اینا ادغام این دوتاست. و یعنی با وجود این که تو در فکر میکنی که هم فکرات با هم فکرات داری کاری میکنی، ولی در این حال به نظر من تو ریشه تفکرات در یک کشور دیگه داره فرم میگیره، و وقتی که در ایران نیستی اصلا حتی لمست به جامعه هم کم میشه و حست به جامعه تغییر پیدا میکنه. یعنی اون چیزی که اگه تو ایران زندگی کردی احتمالا شاید تفکرات هم فرق میکنه، میگفتی آقا ما باید با یه راه دیگه ای با این مسئله دیل کنیم، برای اینکه آدمایی که دور من هستن خیلی راه داره برسن به این تفکراتی من دارم میگم، خیلی هنوز راه داره، پس من بیام یواش یواش کار دیگه بکنم. مثلا میگم این که ما لمس تونیم بکنیم. هلو هلو، قطع شدین؟ همون شد بچه باتیم فکرم. خیلی وقته که دیگه خواب رنگی ندیدم حتی با